سلام بچه، چطورین؟ بنده پویا هستم از کانال دنیای فوتبال. خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. امروز اومدیم بعد از مدت ها با بازی اف سی موبایل و اینکه بریم یه دست هد تو هد بازی کنیم، یه پکم بزنیم و ببینیم چی میشه دیگه. اگه این ویدیو خوشتون اومد لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله هم اگه دوست داشتین بزنید که هر وقت من ویدیو میذارم اولین نفری باشین که ازش باخبر میشین. خب بریم سراغ ویدیو. اولش که من بهتون ترکیبم نشون بدم که این ترکیب منه که از اون آخرین باری که واسهتون تو ویدیو گذاشته بودم ترکیبم تغییرات زیادی کرده دیگه، هم تو دفاع هم تو هافک و هم تو حمله. اوورال تیم که میبینید پیشرفت کردن، 99 شده 103 و بقیه تغییرات هم داریم میبینید. بچه الان من میخوام واسهتون یه پک بزنم که خودم همینطور میبینید ضعفایی که ما داریم یه دونه توی حالا دفاع چپ و راستمون، مثلا دفاع راستمون میتونه یه ذره بهتر بشه، هافکمون هم که فوفاناست میتونه ذره بهتر بشه. دفاع راست و هافک فوفانا، تو این دوتا ما ضعف داریم. اگه یه دونه بازیکن خوب تو این پستا بهمون بده خیلی خوب میشه. و اینکه بریم پکر اول با هم بزنیم، بعد بریم سراغ هد تو هدمون. خب پکی که بچه من بهتون پیشنهاد میکنم شما تو اف سی موبایل بزنه این پک هستش. این پکه چون هم خیلی ارزونه قیمتش و هم به صرفه هستش. من ازش چیزای خوبی در آوردم. همین تیری هندی که بهتون نشون دادم و از همین پکه به دست آوردم. اینم بازیکنایی هستش که ممکنه بهتون بده. مثلا به من اگه بخواد بازیکن بده، چیزایی که مد نظر من هستش که اگه بده خوب میشه، یه نگاه بندازم. گرت بیل رو مثلا میتونه بده، من بذارم جای دیماریا. خب بعد دیگه تو هافک ببینم، هافک اودگارد هم میتونه من بده، جای فوفانا بذارم سی ام. و دیگه بقیهشون زیاد نظر خاصی روشون ندارم. همین دوتا بازیکنی که گفتم و اگه بهم بده اون خیلی خوب میشه. یه بازیکن بهمون میده از اوورال 65 تا 74، یعنی 5 تا بازیکن، و یه دونه بازیکن بهمون میده از اوورال 106 تا 111 که امیدوارم همین گرت بیل بهمون بیفته خیلی خوب میشه، اودگاردم بیفته که خیلی خوب میشه. خب بریم پکو بزنیم به امیدی که حس خوب بهمون بده، ترکیبو قبل از بازی را بندازیم. یه ذره بچه باید صبر کنید تا بالا بیاره، این لودینگش یه ذره طول میکشه. من آورد از ایونت کاپیتانم داره میده. خب ایتالیایی دفاع هم هستش. ای بابا چرت و پرت داد. خب انتظارشو داشتم چرت و پرت بده. بچه به عشق شما میخوام یه پک دیگه هم بذارم، 2,500,000، یعنی 2,500. به عشق شما یه پک دیگه هم میزنم. اینم پکش ریسکیه ولی خب باز من به عشق شما یکی دیگه هم میزنم. امیدوارم فقط ضایعم نکنه دیگه. این لودینگاش فقط یه ذره رو مخه، وگرنه بقیه چیزاش اوکی. بازم ایونت کاپیتان آلمان دفاع، بازم یه چرت و پرت. خیلی خوب اشکال نداره دیگه، همین چرت و پرتا رو بهمون داد. بچه‌ها من یه دقیقه ویدیو رو پاز میزنم، بعد میریم تو هد تو هد، بعد واسه دوباره پلی میکنم. خب بچه‌ها رقیبمونم ایشون شد و میبینید دیگه اتک و میدیفیلدشو و دیفنسشو داریم میبینید و میتونید خودتون مقایسه کنیم. خلاصم که تیمش از تیم من اینطور که بوش میاد بهتره، ولی خب حالا معلوم نمیکنه بازیشم بهتره یا نه. بریم ببینیم چی میشه دیگه. بچه‌ها به خاطر پینگ فوق‌العاده‌ای که ما داریم الان نزدیکای 1 دقیقه است اینجا وایسادیم و هنوزم این لعنتی لود نکرده. باز هم در انتظاریم. خب بچه‌ها بعد از این همه لود کردن ما لف خوردیم از بازی و یه بار دیگه بریم تو اد. امیدوارم که این دفعه دیگه رو اون رو زمین نزنه دیگه. خب بچه‌ها یه رقیب دیگه پیدا شد و این یکی هم باز اما قوی تره. هر کی میخوره پستمون از تیمش اما قوی تره
ولی اشکال نداره، من به عشق خودتون میخوام ببرمش. اسمش هم 666ه. بنازم اسمو برم بچه ها، بریم ببریمش. به عشق خودتون میخوام ببرمش ها. میخوام بد جورم ببرمش. چه ترکیبی هم داره بنازم. ابراهیموویچ هم گذاشته دروازه. عالی. خب بازی شروع میکنه. رونالدو، فوفانا، میده داداشم لوسیو. یه ذره بچه توپو تو دفاعمون بچرخونیم. این بازی ذره گیجش کنیم. این احمق که نه، منظورم این داداش گلمونو. خب حالا دنی اولمو رو میندازه واسش. دنی اولمو CR7 وای چه موقعیتی رو از دست میده آقای رونالدو. حالا دوباره خیلی پاسش بد بود رونالدو. حالا اونجا صاحب موقعیت میشه تیم حریف، ولی بازیکنای ما توپشو میزنن. گواردیول. حالا اونجا تیری هنری، رونالدو، دوباره تیری هنری. پاسش درست نمیرسه به مقصد. حالا اونجا دیماریا صاحب موقعیت میشه تیم ما. دیماریا خودش صاحب شوت زنی میشه، صاحب موقعیت یعنی، اما نمیتونه. حالا تیم حریف یه ضربه عالی ولی به مقصد درست نمیرسه. حالا دنی اولمو میده رونالدو رو. رونالدو تعادلش نزدیک بود به هم بخوره. چقدر خوب پاس میده به دیماریا یه ضربه و دروازه‌بانشون که ابراهیموویچ گوشه تو دروازه چه سیوی میکنه. حالا اونجا تیری هنری میخواد بره واسه پاور شوت که تیم حریف نمیذاره. بازم تیم ما توپشو قطع میکنه ولی باز هم توپو از دست میده. حالا اونجا تیم حریف چه حمله هایی میکنه، داره نزدیک دروازه میشه اما تیم ما نمیذاره و نیمه اول 0-0 مساوی به اتمام میرسه. بچه میخوام سعی بکنم گل بزنم که بازی تماشایی رو دیده باشین. حالا دوباره تیم ما میره تو پای تیم حریف. اینجا حریف داره با غیرت بازی میکنه. دوباره یه پاس عالی. رونالدو میتونست پاسشو سریع‌تر هم بده اما این کار انجام نداد. حالا اونجا صاحب موقعیت میشه تیم حریف ولی تیم ما توپو دور میکنه. توپ همش داره تو زمینمون مثل پینگ پونگ رد و بدل میشه. حالا اونجا آنکل دیماریو یه پادوپای بدون هدف میزنه و اونجا آوانتاژ میده داور و خطا رو بالاخره میگیره برای تیم ما. حالا اونجا یه ارسال یه ارسال به شدت افتضاح از تیم ما. حالا اونجا رونالدو چقدر گل مفتی میزنیم، دروازه‌بان چه سوتی میده و حالا یه سوء قشنگ واسهتون میریم. یه گل به شدت مفت و بچه‌ها به ثمر میرسونه. خودتون هم میتونید ببینید چه اشتباه دروازه‌بان و رونالدو نذاشت که اشتباه دروازه‌بان بی هدف بمونه و این توپو گل کرد و از اشتباه ایشون استفاده کرد. 1-0 به نفع تیم ما. هر دوتامون هم رئالیم. ای بابا پاس تو نرسید به دیماریا. دقیقه 68 بازی هستیم. دوباره بریم از دفاع زر توپو بچرخونیم. پاسکاری تمیز تیم ما. تیری هنری یه پاس عالی به دنی اولمو یه پاور شوت و توی دروازه. چه گل خوشگلی به ثمر میرسونه دنی اولمو، بازیکن اسپانیایی، و چه پاس قشنگی هم بهش میده تیری هنری. البته یه پاس ساده بود ولی در هر صورت به گل تبدیل شد. به نظرم دنی اولمو و تیم خودمون. حالا اونجا تیم حریف تعویضی هم انجام میده. ما هم میتونیم تعویض کنیم. ما هم بذاریم این دوه رو بیاریم به جای تیری هنری.
توپم بزنیم تو اوت، یه ذره این دو هم بازی کنه. توپ خوب به اوت نرفت. هدفمون اوت بود ولی توپ به اوت نرفت. اینجوری دیگه به بدبخت بازی نمیرسه که. حالا اشکال نداره، صاحب موقعیت میشه تیم ما. چه پاسکاری چرت و پرتی انجام میدن دیگه. اوته. بله بالاخره دزی دو وارد زمین میشه. البته در دقیقه 88 که هیچ شانسی برای موفقیت نداره، یعنی واسه موقعیت. ببخشید چقدر سوتی میدیم. خب حالا واسه اولین بار توپ دست دزی دوه میاد، یه پا دو پا میزنه. دزی دوه همین چند دقیقه که داره بازی میکنه توپ دستش اومده. ببینیم آیا میتونه گل بزنه. نه خیر. تمام میشه بازی با نتیجه 2-0 و بچه ما تونستیم تیم حریف رو ببریم با تمام حالا سختی ها و آسونی هایی که داشت. ما تونستیم ببریم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله هم بزنین دیگه. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.